گالوم که یکی از شخصیت‌های مهم دنیای ارباب حلقه هاست با حلقه یگانه توی مواد مذاب کوه نابودی افتاد. اما تا حالا این براتون سوال شده که بعد از مرگ گالوم چه اتفاقی براش افتاد؟ خوشبختانه به این سوال تالکین بزرگ جواب داده. بریم برای جواب این سوال. یگانه ذهن افراد رو خراب میکنه و تمام فکر دارنده حلقه رو به خودش اختصاص میده. این فساد تا حدی پیش میره که افراد حاضرن جون خودشون رو از دست بدن، اما برای حلقه عزیزشون اتفاقی نیفته. گالوم یکی از قربانیای این فساد ذهنی بود، شاید هم مهمترینشون، که آخر شب جون خودشو به خاطر نجات حلقه یگانه از دست داد. همونطور که تو دقایق پایانی سومین فیلم ارباب حلقه ها دیدیم، اون خودشو به داخل مواد مذاب کوه نابودی انداخت و به شکل دردناکی جون خودشو از دست داد. تو نگاه اول همه ما فکر میکنیم که گالوم به صورت کامل مرده و پس از این مرگ دردناک چیزی به غیر از نیستی و سیاهی برای اون وجود نداره. ولی جالبه بدونید که دنیای ساخته شده توسط تالکین یه نوع دنیای پس از مرگ داره که بعضی از افراد فکر میکنن اون پس از مرگ به اونجا منتقل شده. اما آیا واقعا چنین اتفاقی رخ داد و گالوم وارد دنیای پس از مرگ سرزمین میانه شد؟ هیچکس به غیر از نویسنده اصلی نمیتونه جواب این سوالو بده. خوشبختانه خود تالکین تو چند تا از نامه‌هایی که برای مایکل استرید یکی از ناشرهای خودش فرستاده در این باره صحبت کرده. تو نامه 181 تالکین توضیح میده که گالوم قصد داشت حلقه یگانه رو نجات بده و هدفی جز این نداشت، اما با این حال جون قهرمان داستان رو نجات داد. طبق گفته نویسنده ارباب حلقه ها، حرکتی که گالوم انجام داد بهترین اقدام شیطانی تمام تاریخ هستش. در واقع اگر این اقدام شیطانی گالوم نبود و اون تحت تاثیر فساد حلقه قرار نمی گرفت، احتمالاً فرودو جون خودشو از دست میداد. حالا منظور از این حرف چی بوده؟ این توضیحات که توسط خود تالکین داده شده به این موضوع اشاره داره که فرودو هم تحت تاثیر فساد حلقه یگانه قرار داشت، جوری که حاضر بود درست مثل گالوم جون خودشو برای حلقه یگانه بده و به ساورون شانسی برای پیروزی بده. تالکین در ادامه نامه اینگونه توضیح داده که در مورد سرنوشت نهایی گالوم تفتیش نمی‌کنم و اهمیت خاصی هم نمی‌دهد. به قول افرادی که در قرون وسطی زندگی می‌کردند، پرداختن به این مسئله کار خدای مخصوص آن است. طبق توضیحات داده شده، حتی خود تالکین هم آینده خاصی رو برای گالوم تو ذهنش نداشته. البته همیشه این یکی از ترفندهای خفن تالکین بوده که کلی سوال تو ذهن خواننده کتابهاش بذاره، ولی با توجه به همین موضوع بعید به نظر میرسه که اون به دنیای آخرت مربوط به ارباب حلقه ها رفته باشه و در اونجا زندگی پس از مرگ شیرینی رو تجربه کنه.
اما با توجه به گفته خود تالکین که اقدام شرورانه گالوم در واقع باعث نجات فرودو شده و در نهایت یک کار خوب انجام داده، حتی اگر ناخواسته بوده باشه، شاید اون هم در عالم رویا بالاخره از قالب گالوم در اومده باشه و به حالت اسمیگل بازگشته باشه، جایی که بتونه تو زمین‌های زیبای هابیتا زندگی کنه و از اون لذت ببره. البته زندگی پس از مرگ تنها در صورتی برای اون وجود داره که اون هنوزم یه هابیت حساب بشه. نظر شما چیه؟ به نظرتون فکر میکنید که گالوم به صورت یه هابیت به دنیای پس از مرگ رفته باشه؟ نظراتتون رو حتما برام کامنت کنید. دوستتون دارم. خداحافظ.